اردوگاه کار اجباری آشویتس بزرگترین و یکی از مخوفترین اردوگاه‌های کار اجباری و مرگ آلمان نازی که در دوران جنگ جهانی دوم بود، قربانگاه یهودیان. پس از وقوع جنگ جهانی دوم و حمله آلمان نازی به لهستان در سپتامبر 1939 SS اردوگاه آشویتس یک را که قبلا یک پادگان نظامی بود به یک اردوگاه اسیران جنگی تبدیل کرد. اولین گروه از زندانیان سیاسی که به آشویتس منتقل شدند تقریباً به طور کامل از لهستانی‌ها تشکیل می‌شدند. در 2 سال اول نیز اکثر زندانیان لهستانی بودند. در ماه می 1940 مجرمان آلمانی که به اردوگاه آورده شدند به عنوان کارکنان شهرت اردوگاه را به دلیل سادیسمی که داشتند تثبیت کردند. زندانیان به دلایل کوچک مورد ضرب و شتم و شکنجه و اعدام قرار گرفتند. اولین مرگ‌ها با گاز از زندانیان شوروی و لهستانی حدود ماه اوت 1941 در بلوک 11 آشویتس 1 اتفاق افتاد. ساخت و ساز آشویتس 2 در ماه بعد آغاز شد و از 1942 تا اواخر 1944 قطارهای باربری یهودیان را از سراسر اروپای تحت اشغال نازی به اتاقهای گاز این اردوگاه منتقل کردند. از 1.3 میلیون نفر که به آشویتس منتقل شدند، 1.1 میلیون نفر به قتل رسیدند. تعداد قربانیان شامل 960,000 یهودی، 74,000 لهستانی غیر یهودی، 21,000 کولی، 15,000 اسیر جنگی شوروی بود. حداقل 802 زندانی تلاش کردند فرار کنند که 144 نفر موفق شدند. هنگامی که ارتش سرخ شوروی در ژانویه 1945 نزدیک پایان جنگ به آشویتس نزدیک شد، SS بیشتر جمعیت اردوگاه را به غرب و به اردوگاه‌هایی در داخل آلمان و اتریش فرستاد. نیروهای شوروی وارد اردوگاه شدند و در 27 ژانویه 1945 روزی که از سال 2005 به عنوان روز جهانی یادبود هولوکاست گرامی داشته می شود آنجا را آزاد کردند. در دهه‌های پس از جنگ بازماندگانی مانند ویکتور فرانکل خاطرات خود از تجربیاتش را نوشت و اردوگاه به نمادی از هولوکاست تبدیل شد. در سال 1947 لهستان موزه ایالتی آشویتس برکناو را در محل آشویتس 1 و 2 تأسیس کرد و در سال 1979 در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شد. آشویتس محل بزرگترین قتل عام در یک مکان واحد در تاریخ است. یک اردوگاه سابق جنگ جهانی اول برای کارگران موقت و بعداً سربازخانه ارتش لهستان. آشویتس 1 اردوگاه اصلی و مقر اداری مجموعه اردوگاهی بود. این محل برای اولین بار در فوریه 1940 در 50 کیلومتری جنوب غربی کراکوو به عنوان اردوگاه قرنطینه برای زندانیان لهستانی بود. این اردوگاه حدوداً 1000 متر طول و 400 متر عرض داشت. برای دیدن ادامه ویدیو لطفاً ویدیو رو لایک کنید و زنگوله رو به صدا در بیاورید که این تنها راه حمایت از کانال ما هست. در آن زمان شامل 22 ساختمان آجری بود که 8 تا آنها 2 طبقه بودند. در سال 1943 یک طبقه به بقیه ساختمان ها اضافه شد. 8 بلوک جدید ساخته شد. اولین 30 زندانی در 20 می 1940 از اردوگاه زاکسنهاوزن وارد شدند. مجرمان حرفه‌ای آلمانی مردانی بودند که به عنوان سبزها به دلیل مثلث‌های سبز رنگ روی لباس زندانیشان شناخته می‌شدند. این گروه که به اردوگاه به عنوان کارمندان وارد شده بودند، نقش زیادی در استقرار خشونت اولیه در اردوگاه را داشتند که به ویژه به سوی زندانیان لهستانی هدایت می‌شد. تا زمانی که زندانیان سیاسی وظایف آنها را به عهده گرفتند، برود نیویچ اولین زندانی ارشد اردوگاه شد.
دیگران موقعیت‌هایی مانند کاپو و ناظر بلوک را دریافت کردند. اولین جابجایی جمعی از 728 زندانی سیاسی مرد لهستانی از جمله کشیشان کاتولیک و یهودیان در 14 ژوئن 1940 از تارنوف وارد آشویتس یک شدند. به آنها شماره سریالی بین 31 تا 758 داده شد. اولین مواجهه زندانی با آشویتس اگر ثبت نام شده و به طور مستقیم به اتاقهای گاز فرستاده نمی شدند، در مرکز پذیرش زندانیان نزدیک دروازه با علامت کار آزاد می کند بود، جایی بر بدن آنها تتو می شد. سرهایشان را می تراشیدند و ضدعفونی می شدند و یونیفرم راه زندانیان را دریافت می کردند. این مرکز بین سالهای 1942 و 1944 ساخته شد. شامل یک حمام لباسشویی و 19 اتاق گاز برای ضدعفونی کردن لباسها بود و مرکز پذیرش زندانیان آشویتس یک به مرکز پذیرش بازدید کنندگان موزه ایالتی آشویتس برکناو تبدیل شد. ساخت کوره شماره 1 در آشویتس یک از پایان ژوئن یا اوایل ژوئیه 1940 آغاز شد. این کوره در ابتدا برای کشتار جمعی در نظر گرفته نشده بود، بلکه برای زندانیانی بود که اعدام شده یا به هر طریق دیگری در اردوگاه مرده بودند. کوره از اوت 1940 تا ژوئیه 1943 در حال فعالیت بود که در آن زمان کوره های موجود در آشویتس 2 کار به عهده گرفتند. تا می 1942 3 اجاق در کوره شماره 1 نصب شده بود که با هم می توانستند 34 بدن را در 24 ساعت بسوزانند. اولین آزمایش های گاززنی در حدود اوت 1941 صورت گرفت، زمانی که کارول فریچ به دستور رودولف هاوس گروهی از اسیران جنگی شوروی را با ریختن کریستال‌های سایکلون ب به داخل سلول زیرزمینی آنها در بلوک 11 آشویتس یک به قتل رساند. گروه دومی از 600 اسیر جنگی شوروی و حدود 250 زندانی بیمار لهستانی در تاریخ 3-5 سپتامبر گاز زده شدند. سردخانه سپس به یک اتاق گاز تبدیل شد که قادر به نگهداری حداقل 700 تا 800 نفر بود. سایکلون ب از طریق شکاف‌های سقف به اتاق ریخته می‌شد. اردوگاه آشویتس 2 در اوایل 1942 ساخته شد. در این اردوگاه صدها هزار نفر زندانی بودند و بیش از 1,000,000 نفر عمدتاً یهودیان و گروه‌های کولی در آنجا کشته شدند. این اردوگاه حدود 3 کیلومتر از غرب اردوگاه آشویتس 1 در روستای برکناو که از ساکنانش تخلیه شده بود واقع شده بود. در ابتدا این اردوگاه برای نگهداری اسیران جنگی شوروی که در عملیات بارباروسا به دست آلمان‌ها افتاده بودند در نظر گرفته شده بود، اما با آغاز اجرای راه حل نهایی اردوگاه بیرکناو به مرکز اصلی نابودی تبدیل شد. بنای این اردوگاه توسط اسیران جنگی شوروی از اکتبر 1941 آغاز شد. به دلیل ازدحام در آن نیاز به ساخت سریع اردوگاه بود. هزاران اسیر در حین ساخت به دلیل شرایط وحشتناک کار جان خود را از دست دادند. از 13,000 نفر اسیر شوروی که در اکتبر 1941 به آشویتس آورده شدند، تنها 945 نفر تا مارس 1942 زنده ماندند. همانند اردوگاه آشویتس 1، این اردوگاه نیز با نرده‌های برقی به ارتفاع حدود 4 متر محاصره شده بودند که به دلیل ابعاد اردوگاه طول آن به 9 کیلومتر می‌رسید. علاوه بر نرده‌ها، اردوگاه با خندق‌هایی به طول 13 کیلومتر نیز محاصره شده بودند.
این اردوگاه به 2 بخش اصلی تقسیم شده بود و هر بخش نیز به زیربخش‌های کوچکتری تقسیم می‌شد. به این اردوگاه‌ها قطارهای حامل صدها هزار یهودی از گروه‌های مختلف می‌آمدند. در داخل اردوگاه‌ها مردان، زنان و کودکان در شرایط غیر انسانی، ازدحام زیاد و با گرسنگی و کار اجباری در سرما نگهداری می‌شدند. اکثر قریب به اتفاق زندانیان این اردوگاه یا به دلیل شرایط سخت جان باختند یا توسط نازی‌ها یا شیوه‌های مختلف شکنجه و قتل وحشیانه کشته شدند. به نظر شما علت اصلی دشمنی نازی‌ها با یهودیان چی بوده؟ توی کامنت‌ها برام بنویسید.